به نام خداوند بخشنده مهربان درود می‌فرستم بر یکایک عزیزان، مستمعان، حاضران و غایبان و برای همگان آرزوی بهروزی و پیروزی و کامیابی در امور خیر دارم از خداوند منان. همچنین برای هموطنانمون در ایران آرزوی بهبود احوال رو داریم و از خداوند کریم می‌خواهیم که اونها رو یاری کند تا قاصد نیک خود برسند و همچنین امیدواریم که حاکمان هم بر سر عقل آیند و از در مدارا و مروت با خلایق درآیند. خوشنودم که دوباره بحث کیمیای سعادت رو از سر می‌گیریم. المنت لله که نمردیم و بدیدیم دیدار عزیزان و به خدمت برسیدیم. مولانا پس از 2 سال تعطیل مثنوی گفت که مدتی این مثنوی تأخیر شد، حالا بنده به پیروی از اون بزرگوار، اون پیر عزیز بلخ، باید بگویم که مدتی این کیمیا تعطیل شد، ولی خوشبختانه عمری و توفیقی باقی بود و انشاءالله خواهد بود برای اینکه کار رو دنبال کنیم و به کمال برسانیم. از قضا اصل نهم از بخش معاملات از کتاب کیمیای سعادت یکی از مهمترین و بروزترین بخش‌های این کتاب است. تا کنون ما 2 جلسه رو صرف توضیح محتوای این کتاب کرده ایم و گمان می‌برم که 2 جلسه دیگر هم نیاز داریم تا حق مطلب رو ادا کنیم و محتوای این فصل مهم رو با یکدیگر بررسی کنیم و به گفتگو بگذاریم. علل خصوص که فعلا در کشور ما 2-3 ماه است که دامنه اعتراضات یا به قول حاکمان اغتشاشات بالا گرفته است، اون هم به سبب تعدی و تجاوزی که گشتی به نام گشت ارشاد که تحت عنوان نهی از منکر در کشور کار میکرد فتنه ای آفرید، ماجرای تلخی رو پدید آورد و مردم رو به طاقت آورد که زبان به اعتراض باز کنند، دست به اعتراض بزنند و حاکمیت رو به پاسخ بطلبند و از او بخواهند که در مقابل اعمال خود مسئولیت نشان بدهد، متعدیان و متجاوزان رو مجازات کند و اگر خطایی در کار رفته از مردم عذر بخواهد و عزم کند و قول بدهد که از این پس تکرار نکند و اون چرا که باعث و بانی و علت این گونه رفتار با مردم شده است اون علل معیوب رو از میان بردارد و حسن رابطه با خلق ایران، با شهروندان برقرار کنند. میخواهم بگویم که بحث ما در باب امر به معروف و نهی از منکر که از کتاب غزالی میخوانیم انطباق تام و تمام و تناسب تام و تمام دارد با اونچه که در کشور ما میگذرد. به طوری که گفتم از ابتدا که مرحوم آقای خمینی مطرح کرده بود که ما باید وزارتی به نام وزارت امر به معروف و نهی از منکر داشته باشیم، چنین چیزی البته رخ نداد و تحقق نیافت، اما اینجا و اونجا به شکل‌های دیگر گروه‌های پدید آمدند، اون هم با پشتیبانی سپاه انقلاب اسلامی، پاسداران انقلاب اسلامی، به نام لباس شخصی‌ها، به نام انصار حزب الله و به نام‌های عجیب و غریب دیگر که به یک معنا و به زعم خودشون اجرای فریضه امر به معروف و نهی از منکر رو در پیش گرفته بودند. بیش از همه هم به دست و پای زنان می‌پیچیدند. بیش از همه هم به مسئله حجاب و لباس خانم‌ها توجه نشان می‌دادند. گویی که هیچ منکر دیگری در این جامعه نیست. گاهی هم البته سری به دانشگاه ها می زدن، سر زدن که چه عرض کنم، هجوم به دانشگاه ها می بردند و کسانی رو که حکومت نمی پسندید بر جای خود می نشاندند و سخنرانی هایی رو قطع می کردند و به هم می زدند و
و گاهی دانشجو رو از کلاس بیرون میکشیدن، گاهی استاد رو بیرون میکردن، گاهی در فضای دانشگاه به خیال خودشون یک فضای روحانی پدید می آوردن، دعای ندبه می گذاشتن، دعای کمل می گذاشتن و سینه زنی می کردن، زنجیر زنی می کردن. اینها که می گویم هیچ کدام مبالغه نیست و تماما رخ داده است و من شاهد و ناظر و عالم به اونها بودم و هستم. اکنون هم این جریانات هست، این انصار حزب الله یا لباس شخصی ها یا گروه های دیگری که تحت عناوین دیگر بودن، اینها خصوصا از وقتی که رهبر کنونی کشور زمام اختیار و مسند ولایت رو در اختیار گرفت، زور اوریان در دستور کار قرار گرفت و این گونه گروه ها پرورده شدن، آزموده شدن، آماده شدن و سر و کله اونها در خیابان‌ها، در بازار، در دانشگاه‌ها پیدا شد. در حوزه علمیه قم هم یک مدرسه به نام مدرسه معصومیه پدید آوردن که به ظاهر مدرسه تربیت طلاب بود، اکنون هم وجود دارد، اما ساکنان و طلاب این مدرسه همون قوقاگرانی هستند که هرگاه حکومت اراده کند و مصلحت ببیند آنها را به خیابان‌ها می‌ریزد، به در خانه علما و مراجع می‌فرستد، فحاشی می‌کنند، شیشه می‌شکنند، پابلوی دفتر مراجع رو پایین می‌آورند، بی‌آبرویی می‌کنند و کسانی رو که اندک زاویه‌ای با حکومت دارند می‌ترسانند، ارعاب و تهدید می‌کنند، بر سر جای خودشون می‌نشانند. حکومت حتی از مداحان و هیئات مذهبی هم چنین استفاده می کند و گاه گاه اونها رو به کار می گیرد. مداحانی که در میانشون چاقوکش ها و قوقائیان کم نیستند و کم نبوده اند و پاره از اونها از بدترین مفسدان و بی اخلاق های روزگارند، اما اکنون در دستان متجاوز حکومت قرار دارند برای اینکه به اینجا و اونجا سر بکشند و اونها هم یک مسئولیت، بلکه چند مسئولیت دارند. یکی اینکه جانشین روحانیت شوند و بیش از اون که وعاظ روحانی بر منبر می روند، اینها مجالس رو گرم کنند و مردم رو به سوی خود جذب کنند و تحریک عواطف کنند، و دوم هم اینکه در وقت خود بتوانند نیروهایی رو بسیج کنند و به نفع حکومت اینجا و اونجا به کار بگیرند. دیدیم که در همین حوادث اخیر یکی از پیرمردان اعضای شورای انقلاب فرهنگی به نام آقای غلام علی حداد عادل صریحا در یکی از مصاحبات و سخنرانی‌های خود گفت که هیئت‌ها باید فعال شوند تا جلو اعتراض کنندگان و مبارزان مدنی رو بگیرند. این هیئت‌ها برای همین روزها پدید آمده بودند، ظاهری مذهبی و روزخانی داشتند ولی باطنی متجاوز و مهاجم، برای اینکه معترضان رو به جای خودشون بنشانند. و به همین سبب هم اصناف فسادها و خلافها که این اقوام میکنن، یعنی اون انصار حزب الله و لباس شخصی ها و غیره و مداها، همه نادیده گرفته میشود، همه به دیده اغماز نگریسته میشود، از اونها تمجید میشود، اونها مورد تقدیر و تحسین قرار میگیرند تا در جای خود بنشینند. چنین لشکریانی رو حکومت تهیه دیده است. همه اینها هم تحت عنوان کلی فقهی امر به معروف و نهی از منکر میگویند که ما منکرات رو هر جا میبینیم اینها رو میفرستیم تا دفع منکر کنن، نهی منکر کنن و منکرات رو از جامعه بزدایند. و همچنان که گفتم در قاموس اونها منکرات چیزی نیست جز بعضی از ظواهر، و ما میدانیم و همه میدانند که چگونه زیر پوست جامعه ما رو متاسفانه تخلف‌ها و خلاف‌های شرعی و غیر شرعی فرا گرفته است، از شرب خمر، از روابط نامشروع، از اختلاس‌ها، از دزدی‌ها، از ستم‌ها، از زور گفتن‌ها، از تعدی‌ها، از تبعیض‌ها، از رشوه‌خواری‌ها و رشوه‌دهی‌ها
و ما الی ذلک که همه ما از اینها با کمال تأسف آگاهیم، اما به چشم این حذر، به چشم ظاهربین این حضرات نمی آید و فقط به ضعفا زور می گویند، اون هم بنا به مصالحی که دارند. بگذریم از اینکه پاره از همین افراد خودشون از سرچشمه های فسادند و رشوه ها می گیرند برای اینکه بعضی از مفاسد رو در جامعه اجازه بدهند و از منافع و عواید او بهره مند بشوند. ما در وقتی الان زندگی می کنیم و در جغرافیای کشور ما حوادثی جاری است که از قضا از هر حیث الزام می کند که ما به مسئله امر به معروف و نهی از منکر توجه بیشتری بکنیم و ببینیم این فریضه محکمه‌ای که در قرآن وارد شده است که ولتکم منکم امتون یدعون الی الخیر یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر، گروهی باید امر به معروف و نهی از منکر کنند، به این فریضه چگونه باید عمل کرد، جایگاه او در نظام سیاسی امروز کجاست و کشوری که به زعم خود و به ادعای خود میخواهد حکومت دینی و اسلامی داشته باشد چگونه باید چنین فریضه ای رو اقامه کند و اون رو بگستراند و از او بهره جویی کند. ما سوء استفاده از این فریضه رو دیده ایم، یعنی میبینیم، یعنی شاهدیم و در مقابل چشمان 80 و چند میلیون ایرانی امروز قرار دارد و همه میبینند که چگونه یک حکومتی به خاطر اینکه اعتراف به قتل و به خطا در دستگیری یک دختر بیگناه نکند، حاضر است که تن به قتل 400 نفر بدهد و کشوری را برای چند ماه در آشوب و در ناامنی نگه دارد و حقوق معترضان رو رعایت نکند و به رسمیت نشناسد و همچنان پای جهالت بر صفاحت پیشین خود بفشارد و عزم ادامه همون مسیر رو داشته باشد و کمترین تنازلی در مقابل شهروندان خود نکند. کوشش فقهی این رفتارهای ناروا و ناسواب همان امر به معروف و نهی از منکر است. امر به حجاب که معروف است و نهی از بی‌حجابی که منکر است، یعنی یک خلاف شرع است. و چنان که گفتم تقریبا و تحقیقا در همین امر خلاصه شده است. گویی کشور ما پاک و پاکیزه است، جامعه ما هیچ تخلفی در او دیده نمی شود الا همین یک تخلف که اون رو هم باید به زور و به ارعاب مورد نهی قرار داد و دختران مردم رو گرفت و به زور کشاند و در وانها و ماشینها نشاند و برد و به گمان اونها ارشاد کرد، کاری که ذره ای فایده نداشته است، ذره ای تأثیر نداشته و در جامعه ما تغییر ایجاد نکرده است، بلکه به تناسب منفی کشیده است. یعنی هرچه بیشتر اینها شدت عمل و خشونت نشان دادن، از آن طرف رفتار کسانی که باید از این خشونت ها اثر بپذیرند و بترسند شدیدتر شده است و اعتراضشون و مخالفتشون قویتر و قویتر شده است. این رو میگم برای اینکه یکی از شروط امر به معروف احتمال تأثیر است. همونطور که همه فقیهان اعم از سنی و شیعی نوشتن، اگر شما بدانید که نهی از منکر شما یا امر به معروف شما فایده ندارد، تأثیر ندارد، تغییری در اوضاع ایجاد نمی کند، اساساً ملزم نیستید و بر شما واجب نیست که دست به چنین کاری بگشایید. خب ما کتاب غزالی رو می‌خواندیم، پاره ای از سخنان رو از غزالی قبلا شنیدیم، یکی در باب این که اصل امر به معروف و نهی از منکر یک فریضه است، فریضه ای که در قرآن هم آمده است و همه مسلمانان مخاطب اون هستند، شیعه و سنی هم ندارد و به همین سبب هم همه فقیهان شیعه و سنی در این باب رساله نوشتن، کتاب نوشتن و مسائل رو مطرح کردن و گاهی مثل غزالی تا جزئیات دقیق و ظریف پیش رفتند و مطالب رو کوشیدند که مطرح کنند. یک بعد اجتماعی دارد، یک بعد فردی دارد، ولی امر به معروف و نهی از منکر علل اصول ابعاد اجتماعی دارد
و چون بعد اجتماعی دارد خود به خود بعد سیاسی هم پیدا خواهد کرد. چون امر به معروف و نهی از منکر یک جانبه نیست، بنابراین جنبه سیاسی قوی پیدا می کند وقتی که ملتی یا به قول قدیمی ها رعیتی بخواهند سلطان خود را یا حاکم و والی خود را امر به معروف و نهی از منکر کنند. در اینجا جنبه سیاسی امر بیشتر و بارستر می شود به خاطر اینکه با قدرت پیوند می کنند، پیوند برقرار می کنند، چون که وقتی که سلطان مقتدر نشسته است و زیر بار امر به معروف نمی رود، آنگاه پنجه در پنجه او افکندن با جان خود بازی کردن است. و آیا چنین کاری رواست؟ اصلا امر معروف برای اینجا هست یا نیست؟ و احکام جزئی و باریکی که در اطراف این وجود دارد. پاره‌ای از اینها را از غزالی ما خواندیم. یکی در اصل وجوب مطلب بود و فریضه بودن او، دومی مسئله شروط حسبه بود. یعنی این رو گفتیم که کلمه حسبه در قرآن نیامده، در روایات هم نبوده، شاید از قرن سوم در فقه اسلامی و از عصر مأمون چنان که پاره از مورخان نوشتن واژه حسبه وارد شد و کتاب الحسبه به معنای کتاب امر معروف و نهی از منکر در آمد. حسبه از همون کلمه حساب میاد، یعنی به حساب کسی رسیدن، کارها رو سنجیدن. و اتفاقا در امر معروف و نهی از منکر کارهای یعنی اموری که مربوط به سنجش می شود بسیار است، چنان که گفتیم و اشاره بیشتر هم خواهم کرد. اینکه با چه شرطی و شروطی می توان امر معروف و نهی از منکر کرد، مفصلا غزالی برای ما گفت و من هم قبلا گفته بودم که الانم فقط اشاره می کنم. یکی این که اون کاری که می کنند منکر باشه، حالا گاه می تواند معصیت باشه و گاه نمی تواند، ولی علل اصول منکراتی که خلاف شرعند مشمول امر به معروف و نهی از منکر می شوند. گاهی البته معاصی صغیره و یا حتی رفتاری که شاید شرعاً نتوان اون رو معصیت شمرد هم مشمول نهی از منکر می شوند. مثالی که خود غزالی می آورد این است که شما ببینید که یک کودک که هنوز بالغ نشده شرب خمر می کنه. موجودی که یعنی انسانی که هنوز بالغ نشده گناهی بر او نیست، چون مکلف نیست و شراب خوردن برای او گناه محسوب نمی شود. اما این است که یعنی جاش هست که اون کودک یا اون نوجوان نابالغ نهی از منکر شود. و همچنین اگر مثلا ببینند که کودکی مال کسی رو تلف می کند، باز این گناهی بر کودک نوشته نمی شود، اما کسی که شاهد آن است باید اون رو منع کند. در اینجاها عقل هم در میان می آید و جوانب دیگری رو هم در نظر می گیرد، نه صرفاً گناه بودن و خلاف شرع بودن. ببینید اینا جوانب اجتماعی هم دارد، یعنی اگر مشروب اونچنان آزاد باشه که کودکان و نوجوانان بتونن بخورن، یا اینکه مثلا افراد جامعه بی اعتنا و بی طرف باشن نسبت به تجزیه اموال دیگران، ولو توسط کودکان و نوجوانان، ولو توسط حیوانات و بهائم. خود غزالی بحثی داره که اگر ببینیم جانورانی، حیواناتی، چارپایانی اومدن و کشتزار کسی رو ضایع میکنن و لگدمال میکنن، آیا جای این هست که ما جلوی اونها رو بگیریم؟ میگه بله، اینم از قبیل نهی از منکر، گرچه برای حیوانات نمیشه تکلیف قائل شد و اونها مرتکب گناهی نمیشوند، اما چون پای زیانی است که به کسی میرسد، تضییع نعمتی است، باید ما اقدام کنیم. یعنی بر کسی که توانایی اقدام دارد واجب است که اقدام بکند، به شرطها و شروطها. غرضم این است که وقتی میگوییم که منکر به معنای خلاف شرع و معصیت است، در اینجا هم ظرافتی هست که باید مراعات کنیم. دومین شرطی که گفتیم این بود که معصیت در حال جریان باشد. کسی که قبلا معصیت کرده نهی از منکر ندارد،
حتی اگر مستحق حد و اجرای حد باشد، اون با حاکم است، با مردم عادی نیست. یا اگر فکر میکنید کسی در آینده ممکن است مرتکب معصیتی بشود، اونجا هم بحث نهی از منکر مطرح نیست، بلکه اگر معصیتی در جریان است، یعنی الان کسی میبینید که از جیب کسی داره پولی رو بیرون میآورد و میدزدد، یا بالفعل شرب خمر میکند در جامعه مسلمین، یا به تعبیر غزالی و با اون سختگیری های عجیبی که او دارد، میبینی که یک نفری جامعه تمام ابریشم پوشیده و این باید نهی از منکر شود و جامعه به او توضیح داده شود که جامعه ابریشمین او خود را بیرون بیاورد، یا اگر گوش نمی کنه و مظنه مفسدتی نیست، شخص میتواند جامعه او رو، درزهای او رو بدرد، یا اگر هم بالاتر از این لازم است جامعه رو پاره کنند. معصیت به هر حال در حال اجرا باشه، یا کسی داره غیبت میکنه، همونجا باید نهی از منکر کرد و او رو از غیبت باز داشت. اگر کسی دروغ میگوید و اگر کسی روایت دروغی رو داره برای مردم میخواند، غزالی توضیحات بسیار خوبی داره که تو مجالس، توی مساجد، کسانی که بر منبر می روند عیناً اینها رو ذکر کرده است و حکایات دروغ می گویند، روایات باطل می خوانند، بدعت در میان مردم جاری می کنند، در مقابل اینها باید ایستاد و از این معصیت جاری باید جلوگیری کرد. اما معاصی گذشته و آینده اونها مشمول نهی از منکر نمی شود. شرط سوم غزالی این بود که معصیت ظاهر بود، یعنی ما حق تجسس در امور خصوصی و شخصی افراد رو نداریم. داستانی رو هم از عمر نقل میکنه که رفت بالای بام و شنید که در منزلی رود مینوازن، یعنی موسیقی مینوازن، و خواست نهی از منکر کنه. صاحب خانه به عمر تذکر داد که شما حق نداشتی در بیایی و بر منزل ما تجسس کنی، ما داریم خصوصی و مخفیانه این کار را انجام میدیم. یا اگر شرابخوری مخفیانه است یا هر گناه دیگری، مادام که ظاهر نباشد، این نهی از منکر را، امر معروف را لازم نمی آورد. اما وقتی که ظاهر شد و این نشان می دهد که تجسس در احوال دیگران خودش یکی از منکرات است، خودش یکی از منکرات است که باید اون را نهی کرد و از او منع کرد و جلوگیری کرد که انسان بره سر بکشه، فضولی کنه و بخواهد ببیند که افراد در خانه خودشون، در فضاها و حریمهای خصوصی خودشون چه می کنن. در اونجا بنده است و خدا و رابطه اونهاست. اونجا که وارد اجتماع می شود، در مرعا و منظر دیگران قرار می گیرد، اونجاست که زمینه نهی از منکر و امر معروف هست. عرض می شود که، و شرط چهارم که شرط خیلی مهمی هم هست و الان به یاد ندارم که درباره اون به قدر کافی سخن گفتیم یا نه، این بود که اون گناه مسلم باشد که گناه است، اجتهادن نباشد. چون ممکن است یه صاحب نظری، یه فقیهی، یک رفتاری رو ناروا و معصیت بشمارد، فقیه دیگری اون رو ناروا و معصیت نشمارد. در این صورت نمیتوان در این باره نهی از منکر کرد. شما میتوانید بگویید که به فتوای فلانی عمل میکنم، اما در مسائلی که مسلم است که نارواست و حرام است و ربطی به مذهب و مکتب فقهی و این و آن ندارد، اونجاست که میتوان نهی از منکر کرد. به همین جهت هم هست که غزالی میگوید که گروهی گفتند که حسبت در خمر و زنا و خنزیر روا بود، فقط در سه چیز که در قرآن آمده، یکی شرابخوری، یکی زناکاری و یکی خنزیر، گوشت خوک خوردن، اونم علنن. اگر کسی در خانهش گوشت خوک میخوره یا زنا میکنه یا شراب میخوره یا غیره، که ما حق تجسس نداریم و نباید به سراغ شخص برویم، به فرض که به نحوه علنی میکند، گفتن که فقط در این سه امر است، برای اینکه فقط همین سه امر مسلم است که حرامن. ببینید عجب نکته مهمی است اینا، فوق العاده این مهم است که چه بسیار از احکام شرعی تحت عنوان حلال و حرام اختلافی هستند.
اختلافی هستند. بسیاری از رفتارها رو که این فقیه یا این مکتب فقهی میگوید ناسواب است، ممکن است که فقیه دیگری اون رو روا و سواب بدانه. به همین سبب غزالی میگه باید فقط روی مسلمات رفت، روی قطعیات رفت. هر کسی حق نداره برای خودش شورای نگهبان باشه و بیاد و رفتارهای مردم رو مورد داوری قرار بده، اونم بر مبنای فتاوا و آراء خودش، اصلا و ابدا. اتفاقا حالا که من ذکر شورای نگهبان کردم، این رو بگم، شورای نگهبان از ابتدا ایدهش بر همین بود که قوانینی که مجلس وضع می کند اگر مخالف با مسلمات فقهی و اسلامی باشد، نه با فتوای این فقیه اون فقیه، با مسلمات، یعنی اون مشترکات، اون کرها و هسته های اصلی که همه بر او توافق دارن، شورای نگهبان باید روی اونا انگشت بگذاره و بگه اینجا قابل قبول نیست. در غیر این صورت وقتی که با مسلمات استکاکی ندارد، پذیرفتنی است. حالا شما بیایید و سختگیری های شورای نگهبان ما رو ببینید و ببینید که اینها چگونه خطکش و پرگار گذاشتن و نگاه میکنن به مصوبات و اینکه اندک تناقضی مثلا با آراء رهبر کنونی، رهبر پیشین، فلان فقیه، فلان مجتهد، فلان فقیه عضو شورای نگهبان نداشته باشه. حالا از اون تعدی ها و اون تجاوز های اونها در مورد انتخابات و اینا اصلا صرف نظر میکنیم که یکی از مهمترین عللی که مردم رو برانگیخت و برمی انگیزد همین است که اینها سد آزادی انتخابات شده اند و امیدواریم که پشیمان بشوند یا دست کم مردم بتوانند اونها رو از این مسند پایین بکشند و اونها رو در جای خودشون بنشانند. باری مسلمات خیلی مهمه. خود جناب غزالی چند تا مثال میزنه. مثلا یکی از مثالهاش نکاح بدون ولیه. خب شما میدونید خیلی از فقها، حالا در شیعه به جای خود در اهل سنت هم همینطور است، آیا یک دختر رشید و بالغ میتواند بدون اذن ولی خود ازدواج بکند یا نه؟ ولی میتواند پدر باشد، پدر بزرگ باشه و غیره. خب عموم فقها میگن نه. حالا قلیلی هم هستن در شیعه که این رو جایز میدونن. در مکاتب اهل سنت جناب ابو حنیفه این رو جایز میدونه، ولی شافعی، امام شافعی این رو جایز نمیدونه. حالا شما فرض کنید که شاهد و ناظرید که دختری رو بدون اذن ولی دارن به عقد یک آقایی در می آورن. خب این منکر است یا نه؟ خلاف شرع است یا نه؟ نه، این خلاف شرع مسلم نیست، چون بنابر یک مکتب جایزه، برمار یک مکتب دیگه جایز نیست و شما هم نمیتونید برید تجسس بکنی که آه شما پیرو ابو حنیفه، شما پیرو شافعی هستید، به شما چه؟ یه عده‌ای دارن کار خودشونو میکنن و حرام مسلم هم مرتکب نمیشن. پس بحث بر سر حرام مسلم است. خیلی این مطلب مهمه. خب اینها رو ما از غزالی شنیدیم. بعد هم روش های نکته در این باب اخیر هست که بعداً به او برمیگردم، یعنی بعد بیشتر درباره سخن بگم. در باب روش ها هم از غزالی ما نکته هایی رو شنیدیم. این که از ابتدا با اولا با فرض بودن همه این شرایط که گفتیم و آگاه بودن شخص محتسب، یعنی اینکه اولا خودش شخص پارسایی باشه، ثانیا مأذون باشه در اون جاهایی که اذن لازمه، ثالثا شبه شناس و گناه شناس باشه، همه این مسائل رو بداند، نه اینکه بی جهت و بدون اطلاع کافی برود و گریبان مردم رو بگیرد، و رابعا چنان که گفتم اذن داشته باشه و بیاد و به بهترین روش کار رو انجام بده، روش ها رو بداند. خب این روش ها چیه؟ اول نصیحت کردن است و پند دادن است و اندرز دادن است و به نرمی و مدارا سخن گفتن است و شفقت ورزیدن است و آبروی شخص رو نبردن است و سرزنش و ملامت نکردن است و همه اینها رو این بزرگوار توضیح داده که از نصیحت شروع می شود.
این که میبینید گفت اگر بینی که نابینا و چاه هست، اگر خاموش بنشینی گناه هست. بله همینطوره، ولی خاموش نشست ننشستن معناش داد زدن سر کسی، سرزنش کردن، عتاب کردن، تحقیر کردن، هل دادن، زدن و امثال اینها که نیست. گاهی مثالها و داستانهای خوبی رو غزالی نقل میکنه که چگونه بعضی ها با رفق و مدارا و به شیوه های بسیار زیرکانه، ماهرانه و دوستانه توانستن طرف مقابل رو به وظیفه خودش آشنا کنن و او رو از ارتکاب حرامی باز دارن. تقریع یعنی ملامت کردن و سرکوفت زدن 100% ممنوع است و نتیجه عکس میدهد. خب گفتند که اگر این به فرض باز همه حصول همه اون شرایطی که گفتیم این مقدار اثر نکرد، شما در صورتی که می توانید و جایز است می توانید فراتر بروید و اقدام عملی بکنید. این اقدام عملی از سخن تند گفتن آغاز می شود. حتی جناب غزالی در جاهایی اجازه می دهد که شما ناسزا هم بگویید اگر حس می کنید که این ناسزا گفتن مؤثر واقع می شود. بسیار جالبه. ایشون البته ناسزا که میگه منظورش این نیست که هر فحشی رو به طرف مقابل بدیم، بلکه میگوید که سخن درشت گفتن این درجه چهارمه. میگوید که تا به تلطف میتواند گفت و کفایت بود درشت نگوید. تا اینجا با لطافت و ملاطفت سخن بگه. و دیگران که چون بگوید فحش نگوید و جز راست نگوید. فحش نگوید یعنی اون فحش‌های رکیک ندهد. اگر میگه مثلا بگه ای ظالم، ای فاسق، ای احمق، ای جاهل. چرا؟ از نظر غزالی برای اینکه هر که معصیت کند احمق بود، که رسول صلی الله علیه گفت زیرک آن است که حساب خیش میکند و پس مرگ را می نگرد و احمقان بود که از پس هوای خیش می شود. و سخن درشت اون وقت روا بود که داند که فایده ای خواهد داشت. چون داند که فایده نکند روی ترش کند و به چشم حقارت به وی بنگرد و از وی اعراض کند. اینا همه بر حسب مورد است و اینکه شما تشخیص بدید که در اینجا مثلا اگر قدری صداتون رو بلند کنید، عتابی بکنید، شاید مؤثر واقع بشود. حالا اینکه آیا در جامعه کنونی چنین چیزی رخ می‌دهد، پیش می‌آید، نمی‌آید، آیا این فقط وقتی است که بزرگتری نسبت به کوچکتر این کار رو می‌کند، مثلا معلمی نسبت به شاگردانش یا پدری و مادری نسبت به فرزندانش یا دوستی حتی نسبت به دوستش، دیگه بر حسب مورد اینها رو باید سنجید و ما هم نمیگیم مطابق نعل به نعل از سخنان غزالی باید پیروی کرد، اما میشه از او الگو گرفت، ایده گرفت و اینکه چگونه قدم به قدم در جایی که لازم است باید پیش رفت. مثلا فرض کنید که شما دارید میبینید که کسی واقعا از کیف کسی داره میزنه، پولی رو میزنه. خب میتونید به نرمی به او بگید، یه وقت هم میتونید عتاب کنید اگر میبینید مؤثره، فلان فلان شده، دوست نکن. حتی گاهی صدا رو بلند کنید دیگران هم متوجه بشن. خب ببینید ما خودمون تشخیص میدیم که کجاها این کارا رواست و کجاها نارواست. بعد تغییر کردن است، یعنی تغییر دادن است. شما دارید میبینید که طرف به ناروا داره پولی رو از کسی، از جیب کسی و کیف کسی بیرون میآورد و با بانگ زدن هم کار او درست نمیشود، یعنی نهی شما رو پذیرا نمیشود. آیا شما میتونید پیشتر برید؟ میگوین میتوانید به شرط اینکه مفسده‌ای بر او مترتب نبود. برید واقعا دست این دزد رو بگیرید، حقیقتا او رو از دزدی کردن مانع بشید. کسی اومده داره دیوار خونه کسی رو خراب میکنه، کسی اومده از دیوار خونه کسی داره بالا میره، اینا همه منکرات است. و شما اگر بتوانید با گفتن، با بانگ زدن، با عتاب درشت کردن او رو بازدارید که هو المطلوب، اگر نه شاید در مواردی بتوانید. یادم هست مرحوم آقای مطهری یه بار در منبر خودشون میگفتن که در کوچه دیدم دو نفر با هم دعوا میکنن، دو گلاویز شدن و یکدیگر رو
مشغول زد و خورد هستن. یکیشون میگفت من رفتم جلو پس من و رفتم میان این دو نفر و اینها رو از همدیگه جدا کردم. یعنی اون کار اونها رو خب ایشون خطا و باطل و شاید هم معصیت تشخیص داده بود، فلمثل شاید به یکدیگر مبادله فحش میکردن و چیزهای دیگر و ایشان با همون لباس روحانی رفته بود، مؤثر هم واقع شده بود، طرفین احترام گذاشته بودن و دست از اون کار باز داشته بودن. لذا این که میگیم اقدام عملی، حالا معناش این نیستش که حتما شما برید فضولی و دخالت بیجا در کار بکنید. گاهی میتونید با یه اقدامی مانع یه کار خلاف بشید. این کار خلاف، حالا مثالهایی که غزالی براش میزنه، مثلا شراب خوردن است و موسیقی نواختن است و یا سد معبر کردن است و یا زباله در راه افکندن است و همه اینها رو بیان میکنه با که اینا رو جزو منکرات شوارع میشمارد، یعنی خلافهایی که در خیابان و در جاده ها آدمیان انجام میدن. همه اینها رو باید جلوگیری کرد و بعضی از اینها با نصیحت درست نمیشه، بلکه باید عمل کرد، باید نشان داد، باید جلوگیری کرد، باید مانع شد. که حالا مثال خود غزالی این است که مثلا اگر کسی در زمین غصبی است، او را از زمین غصبی بیرون کنند، بگن در زمین مردم چیکار میکنید، به شرط اینکه بتواند و مفسده ای بر او مترتب نباشد. و بعد هم میگه حتی در اینجا هم اون آخرین و بالاترین کار را نکنه. اگر میخواد یه کسی رو که داره کار خلافی رو در مسجد انجام میده، بنابر مثال جناب غزالی، این رو بیرون کنه، خب دستش رو بگیره و از مسجد ببره بیرون، ریشش رو نگیره ببره بیرون، چهار دست و پا رو نکشه روی زمین رو ببره بیرون. اخیرا در چند سال پیش توی هواپیما یونایتد شده بود دیگه، کسی رو اصلا بیرونش کنن نمیرفت و چهار دست و پا کشیدند و به نظرم میلیون ها دلار خسارت به او پرداخت کردن. خب این کار رو نکنه. عرض می شود که خب اینا رو هم ما خواندیم از جناب غزالی. آخرش اونجا می رسد که اگر اینا هم اثر نکرد و اگر شخص ناهی از منکر می تواند دست به کار بشه، او رو تعدیب کنه، او رو بزند. و این روا بود به وقت حاجت و به قدر حاجت. خب تا اینجا رو ما از غزالی خوانده بودیم. نکاتی مونده بود که این نکات خب جا دارد که به طور مستقل مورد بحث قرار میگیره. ببینید اشاره کنم و عبور کنم، میبینید که چگونه امر به معروف و نهی از منکر به زبان امروز شامل کارهایی می شود که شهرداری ها و شهربانی ها می کنند. اون چه که غزالی تحت عنوان منکرات شوارع، منکرات حمامات، منکرات بازارها برمی شمارد، یعنی کارهای ناروا و خلاف شرعی که در خیابان و کوچه صورت می گیره، در بازار، در حمام، در محلهای عمومی به طور کلی صورت می گیره، اینها باید مورد نهی از منکر قرار بگیره. پاره ایش نهی از منکرهای شخصی است، یعنی تذکرهای شخصی است، وقتی که میتوان داد و وقتی که مصلحتی هست. پاره ایش هم شخصی نیست، بلکه به یک معنا مأموریتی است که ایفای آن بر عهده حکومت است. منکرات بازارها رو مثلا جناب غزالی وقتی که نقل میکنه، یکیش گرانفروشیه، یکیش رواج سکه های تقلبیه، یکیش احتکاره و بسیاری از این چیزها. خب اینا همش خلاف شرعه، همش غلطه، همش باطله. یکیش فروختن جنس های تقلبیه. خب اینا به عهده کیست؟ تذکر شخصی که نمیشه داد به کسی، به فرزن بدهند وقتی که یک رویه عام شد، همه دارن گرون میفروشن، وقتی که سکه های تقلبی رواج داره، وقتی که وزنه ها درست نیست، یعنی شخص وزنه 1 کیلویی میذاره تو ترازو در حالی که مثلا 50 گرم کمتره. اینا وظیفه دایره حسبه است، وظیفه یک اداره است به اصطلاح که اداره حسبه نامیده میشود، مأمورانی داره. اینا باید مرتب به طور رندوم به مغازه ها سر بزنن و سکه ها رو ببینن، وزنه ها رو ببینن
اجناس رو ببینن که تقلبی نباشه، قیمت ها رو ببینن و این کارهایی بود واقعا میکردن. میبینید که اینجاها دیگه جنبه حکومتی پیدا میکنه و حتما باید مأمورینی باشن که اولا کنترل کنن، نگذارن کار به اینجا برسه، یعنی سکه های تقلبی رواج پیدا کنه، وزنه هایی که دروغین است و کمتر از وزن واقعی است اینها رواج پیدا نکنه. ثانیا در صورت لزوم مرتکب این تخلفات رو دستگیر بکنن و نزد قاضی ببرن و او رو به مجازات خودش برسانن و اگر بدهکاری داره به دیگران و باید حقی رو که خورده پرداخت بشود از او بگیرن و پرداخت بکنن. در اونجا در واقع کارهایی رو منکر می نامن که ما امروز تخلفات می نامیم، از تخلفات کوچک تا تخلفات بزرگ. پاره از اینا کار شهرداری است، پاره ایش کار شهربانی است در منطق امروز و در نظم سیاسی اجتماعی امروز. می بینید که چقدر دایره حسبت وسیع بوده. گفتم براتون که در دوران صفویه اصلا یه دایره خاصی بود و شخصی که بر صدر او بود به نام محتسب الممالک این کار رو میکرد و باز قبلا اشاره کردم و یادآوری میکنم که این دایره احتساب یا حسبه تا دوران قاجار هم وجود داشت، اما اینقدر تنگ شد و تنگ شد که تقریبا کارش رسید به نظیف کردن خیابونها و رفتگری و اینها. و گفتم برای شما که من در کودکی خودم به یاد دارم که به رفتگرها اتصاب می گفتن، خود مردم هم نمی دانستن. مدت ها من دنبالی بودم که اونها چرا اتصاب می گن، بعدها متوجه شدم که این همون کلمه احتساب است و این همون واژه است که در دوران قاجار به کار می رفته و امروز البته از رواج و از مد افتاده است. خب چرا افتاده؟ برای اینکه خب شهرداری کار رو بر عهده گرفته دیگه، شهربانی هم بر عهده گرفته، ولی علل اصول همان است، یعنی جلوگیری از تخلفاتی که در جامعه رخ میدهد و به زیان شهروندان است و باید قوه قضاییه به اصطلاح امروز و دیوان تخلفات بر آنها نظارت داشته باشه و آنها رو برداره. یک رشته مناهی یعنی منکراتی هم وجود داره که غزالی رو اونا انگشت میگذاره که شاید ما به اونا کمتر توجه داشته باشیم. مثلا فرض کنید که در مساجد کارهایی کردن که خلاف شأن و قداست مسجد است. فرضاً کفش رو به درون مسجد بردن، اونجاها رو آلوده کردن، از نظافت اونها کاستن یا نشستن و قصه گفتن یا شعرهای باطل و ناروا خواندن و یا چنان که گفتم بر منابر سخنان ناسواب گفتن که بسیار این جالبه. من این نکته رو خصوصا چون شرح بیشترش رو غزالی در احیاء العلوم آورده، من اجازه بدید از این بخش رو از احیاء العلوم برای شما بخوانم که در اونجا همین مطلب رو توضیح می‌دهد که چگونه است که در مساجد هم باید مراقب این یاوه گفتن‌ها باشیم، چیزایی که ما امروز به طور کامل از او غافلیم. یعنی در مساجد ما شما می‌بینید که میان و چه حرفایی می‌زنن، چه قصه‌هایی بیان میکنن و ما هم حالا روی تلویزیون و غیره هم میبینیم. من امیدوارم که اینجا بله در اینجا وقتی که توضیح میده غزالی در کتاب احیاء العلوم در بخش دومشه تحت عنوان منکرات المساجد، در اونجا حالا حرفایی هم میزنه که حتی لباس شخص خطیب و سخنران نباید سراسر سیاه باشه، برای اینکه در روایات هست که مکروهه، یا اینکه ابریشمین باشه که اون دیگه جایز نیست از نظر جناب غزالی، یا اینکه یک شمشیر طلاکاری شده در دست گرفته باشه، سیف مذهب. ولی انکار و علیه واجبون، انکار در اینجا واجب است، نهی از منکر. بعد میگوید که و اما باز یکی دیگر از منکرات مساجد عبارت است از کلام القصاص و الوعاظ،
الذين يمزجون بكلامهم البدعه، واعظان و قصه گویانی که کلامشون رو با بدعت می آمیزند و القاص و انکان یکذب فی اخباره فهو فاسق، کسی که قصه میگوید، حکایت میگوید، اگر دروغ بیاورد در سخن خود که فاسق است. ولی انکار علیه واجب، نهی از منکر واجب است. یعنی کسانی که پای منبر نشستن باید برخیزن و بگوین دهانت رو ببند و این یاوه ها رو نگو و مردم رو گمراه مکن. کجا رفتن اونهایی که غیرت بر امر معروف دارن؟ خودشون امروز عین منکرن و منکر آفرینن، با سخنان باطل و ناروا و بدعت آمیز و خرافه آمیزی که میگوین. و کزل واعظ المبتدع، واعظی که بدعت گذار است، یجب منعه ولا یجوز حضور مجلسه الا علی قصد اظهار رد علیه. همچنین کسانی که کلامشون مائلن الی ارجاع و تجرأت الناس علی المعاصی، کسانی که کلام سخنانی میگویند که موجب جرأت مردم بر معصیت میشود، یعنی کارهای خلاف رو سهل میگیرند، اغماز میکنند، به حد لازم تذکر نمیدهند. منابر ما رو ببینید، اونقدر تذکری که برای حجاب میدن راجع به استبداد دینی نمیدن، راجع به ظلم نمیگن، راجع به اختلاس نمیگن، راجع به مفاسدی که در میان روحانیت هست نمیگن، هیچ کدوم اینها رو نمیگن. و اینا موجب جرأت میشود، موجب این میشود که این گناه ها در چشم مردم سهل بشود. ولی از اون ور چه میکنن؟ گناه های کوچک رو بزرگ میکنن. اون که حافظ میگفت که ریا حلال شمارند و جام باده حرام، زهی طریقت و ملت، زهی شریعت و کیش، همین رو میگفت دیگه. از آفات جامعه به ظاهر دینی 600 سال پیشی که حافظ در او ساکن بود در شیراز و یزد خودمان این بود که ریا حلال بود ولی جام باده حرام بود. بدترین گناه که ریاست، که عین شرک است، همه به وضوح به راحتی مرتکب می شدند، امروز هم می شوند، جامه های می پوشند، تسبیح در دست می گیرند، نشان مهر بر پیشونی می گذارند، ریش بلند می کنند، کلمات عربی می گویند، جلوی همدیگه بلند و کوتاه می شوند و اغماز از فجایع و مفاسد می کنند، همراهی با حکومت در هر کار ناروایی می کنند. اینا هیچ اشکالی نداره، اینا ریاست، مگه ریا دیگه شا خودم داره؟ ولی شرابخوری البته حرام است و اون رو بدترین حرمت میشه مارد. ببینید مشکل این است. حافظ که من در باب جامعه اخلاقی حافظی سخن بسیار گفته ام که از مهمترین حرفاش این استش که گناهان رو در سایز و اندازه خودشون بنشان. ریا خیلی گناه فربهی است، شرک است، شرک مجسم است و مجسمه شرک است، یعنی خدا نپرستیدن و دیگری رو پرستیدن است. اینه دیگه. و ریا اشکال مختلف داره. خب میگفت ریا بدترینه، تزویر بدترینه، دروغ بدترینه، این جناب حافظ میگفت. ولی دام تزویر مکن چون دیگران قرآن رو به دست بگیری با او تزویر کنی، یعنی مردم رو بچاپی، یعنی کلاه بر سرشون بگذاری، یعنی اونها رو مرید خودت بکنی، یعنی به نام قرآن روش‌های باطل رو به اونها نشون بدی، یعنی دین رو دستاویز بکنی، استفاده ابزاری به نفع خودت بکنی. این میشه تزویر کردن قرآن. حافظا می خور و رندی کن و خوش باش، ولی دام تزویر مکن چون دیگران قرآن رو. این بدترین گناهی است که توی جامعه دینی میشه کسی مرتکب بشه. ولی از اون ور می گفت که حافظ که خب ما ولو در خفا، دی حریفی گفت حافظ می خورد پنهان شراب. ای عزیز من، گناهون به که پنهانی بود. خیلی خب فرض کنید که من حافظ پنهانی شراب می خورم، به تو چه؟ تو که تجسس نباید بکنی، من دارم گناه پنهانی می کنم. این که اصلا مشمول نهی از منکر نمیشه. کسی رو بابت این ملامت نمیتوان کرد. اونی که گناه ظاهر میکنه، بعدم پرده پوشی میکنه، بعد یک پوشش دینی روش میندازه و کار خلاف خودش رو ثواب نشون میده، گریبان او رو بگیر.
اونی که بر منبر میره این درس ها رو باید به مردم بده. به قول حافظ باز خب اینا رو همه رو میدید دیگه، شاهد بود، میگه این تقوی هم تمام که چون شاهدان شهر ناز و کرشمه بر سر منبر نمی کنن. اتفاقا اینجا دقیقا همین رو غزالی نقل میکنه که بعضی واعظا میرفتن برای دلربایی از دخترکان و زنانی که پای منبرشون بودن و ناز و کرشمه میکردن و ادا و اصول در میآوردن. از نظر غزالی اینا همش منکرات مساجد است. بسیار جالبه. خب میگوید که نباید کلام شخص مردم رو جرأت به معصیت ببخشه. اتفاقا خوف الهی رو باید در دلشون بنشانن، احتشام الهی، شرم از خداوند رو باید بنشانن. فوق العاده مهم است این. ببینید ما سخن از رحمت الهی میگیم، البته که خداوند رحیم است و در صدر صفات او رحمانیت او قرار داره، اما من انسان در مقابل خداوند باید همیشه شرمگین باشم. و شرم چنان که بارها گفتم همون معنای تقواست. رحمت الهی که نقیض تقوا نیست، نقیض شرم نیست، این وظیفه رو از ما بر نمی دارد. در مقابل او که یک معشوق محتشم است، هم معشوق است هم احتشام داره، باید ادب و شرم نگه داشت. درس ادب و شرم در حضور باری تعالی رو باید به مردم یاد بدن، نه اینکه با قصه های خرافی بیان و بگن که هزار خروار گناه کرده باشی، اندکی که چشم تر شد به خاطر مصائب امام حسین همه اونها آمرزده خواهد شد. اینا همون جرأت بر معاصی دادن است، جرأت بر معاصی دادن است. همه تون رو شفاعت خواهد کرد، ولو اینکه یک قطره اشک ریخته باشید زیر دیگه پلوی نظری امام حسین، و اگه فوت کرده باشید همه گناهانتون اینا جرأت بر معاصی دادن است. در مقابل او باید آیات تقوا خواند، باید درس ادب داد، درس شرم حضور خداوند داد، چه شرم در علن و چه شرم در خطا، در خفا. ببینید این خیلی خیلی مهم است. ویلیام جیمز، اون روانشناس مهم آمریکایی، نوشته است و جناب آلفرد وایت هد، فیلسوف و ریاضیدان آمریکایی انگلیسی، این هر دوتا در نوشته هاشون من خوندم که دین هر کس آن کاری است که در خلوت میکنه، آن کاری است که در، یعنی اونجایی که فقط خود اوست و خدای او. در قرآن هم داریم دیگه، خشی الرحمن بالغیب، کسی که در غیب یعنی در خلوت در نهانی از خدا میترسه، اون دین حقیقی شخص است. کسی که در خلوت شرم از خداوند داره، این حقیقت است. خب حالا کسی که در خلوت هم گناه میکنه، خب اون خودش با خداوند خودش باید رابطش رو بهبود ببخشه. ما نسبت به او وظیفه ای نداریم. این درس رو باید به مردم داد که چه در علن و چه در خفا، چه در خلوت و چه در جلوت، ادب و شرم حضور باری تعالی رو داشته باشن. جرأت بر معاصی به اونها نباید بخشید. یعنی وقتی که کسی ببیند که واعظی خودش راحت دروغ میگه، راحت دیگران رو تخفیف میکنه، راحت اخبار سست رو میاد نقل میکنه بدون اینکه راجع به اونها تحقیقی کرده باشه، وقت مردم رو ضایع میکنه، یک ساعت میره بالا منبر هیچی یاد نمیده، مزدی میگیره و میره. غزالی در اون کتاب زم دریاش که بعدن خواهیم خوند میگه که اینا جزو گدایانن. میگه 2000 نوع تکدی داریم در جامعه، گدایی کردن داریم. یکیش بر منبر رفتن و مزد گرفتن و چیزی به خلایق نیاموختن است. شما این مده ها چه کار میکنن تو کشور ما؟ تکدی میکنن، تکدی میکنن. اینکه شغل نیست که. اینا رو بعد نهی از منکر کرد. اینا خودشون جزو منکرات جامعه، خودشون جزو منکرات جامعه، نمک های گندیده‌ای هستن که میخوان بقیه رو از گندیدن نجات بدهن که نمیتوانن. اینا جزو منکرات مساجد است. مهما کان کلامه ما الان الال ارجاع و تجرأت الناس علی المعاصی و کان الناس یزدادون به کلامهی جراعتن و به عفو الله بسوقن یزید به سبب هم رجاعهم علی خوف هم فهو منکرون. بعد میگوید که
نکته رو نقل میکنه. بعد میگه که بل لا ینبغی ان یسلم الواعظ وعظ یسلم الوعظ الا لمن ظاهره الورع و هیئته السکینه و الغبغار و زیه زی الصالحین. کسی باید منصب واعظی رو بر عهده داشته باشد که جلف نباشد، وقار داشته باشد، سکینه داشته باشد، رفتار صالحانه داشته باشد، زی صالحان رو داشته باشه، و الا مردم وقتی به اون نگاه میکنن چه درسی میگیرن؟ باید الگو باشه برای مردم. و بعد میگوید که مهما کان الواعظ شابن متزینا للنساء فی ثیابه و هیئته کثیر الاشعار و الاشارات و الحرکات و قد حضر مجلسه النساء فهذا منکر یجب المنع عنه. میگوید که اگر واعظ جوانی بود، لباسهای آراسته می پوشد، خودش رو برای زنان زینت می کند و می آراید، برای اونها زیاد شعر می خونه، به چشم ابرو اشارات و حرکاتی می کند، اون هم در مجلسی که زنان حضور دارن، این یک کار منکر است که باید از او منع شود. گفتم اینن شعر حافظ است دیگه، ابتداش که میگه من ترک عشق بازی و ساغر نمی کنم، صد بار توبه کردم و دیگر نمی کنم. شیخم به طنز گفت حرام است می مخور، گفتم که چشم گوش به هر خر نمی کنم. این تقویم تمام که چون واعظان شهر، ناز و کرشمه بر سر منبر نمی کنم. می دیدن دیگه این چیزها بود، امروزم باید نگاه کرد. حالا به اینا باید اضافه کرد که آدمایی که ذاتن الواتن، ذاتن اوباشن، اینها اگر بخوان شکل مداحی و واعظی به خودشون بگیرن چی؟ حالا این یکیش افسونگری بود و دل زنان رو بودن بود و ادا و اصول کردن و با چشم و ابرو اشاره فرستادن، این یه نوعشه که ما شاهد همینا هم بوده ایم و از قدیم الایام بودن و الا غزالی و حافظ نمی گفتن. نوع دیگه‌ش هم آدمایی که رسماً قلدرمآبن، اهل ضرب و شتم دیگرانن، بعد اینا بیان جامعه مداحی و واعظی بپوشن و درس تعدی و تجاوز به مردم بدهن و زور گفتن به مردم و فضولی کردن در کار مردم رو سهل به نمایان بدهن، از این راه برن. ما در کشور خودمون که بدتر از اینها داریم، مجالس روزه‌ای برقرار میکنن تا 2 صبح تا 3 صبح صداها و عربده ها و نعره ها بلند میکنن، تعداد زیادی از خانه های اطراف رو متعزی میکنن، نمیذارن بخوابن، مریض دارن، فرزند دارن، کودک دارن، شب ساعت 3-4 شب موتورهاشون رو گاز میدن میرن، اصلا یک مجلس تمام معصیت اینها برقرار میکنن، نامشو میذارن سوگواری برای امام حسین، سوگواری برای یک نفر از این وعاظ و مدها نیستن که اینها نهی کنن. بگیرن اولین کاری که به خاطر امام حسین میخواد بکنی این مجلس منکرات و معاصی رو تعطیل بکنی، هاشا و کلا، برای این خواسته حکومت هست. حالا وقت میرسیم به امر معروف حکومت که بخش بعدی ماست. خب نکته های بسیاری در اینجا زادی داره، همچنین از منکرات شوارع، یعنی در کوچه و خیابون ها چه منکراتی است، منکرات اسواق، دیگه من توضیح نمیدم، منکرات حمامات، اونطوری که منکرات ضیافت ها، یعنی در مجالس مهمانی چه منکراتی وجود داره. یکیش اسرافه، میگوید که در مجالس، حالا خب شرابخواری و اینا، بله مسلمان نباید بر سر سفره بنشیند که در اونجا شرابخواری میشود. دوم این که نباید بر سر سفره بنشیند که اونجا کسانی سخنان بدعت آمیز میگویند و مردم رو گمراه میکنند. این بماند که من نوبت بعد باید توضیح بیشتری در باب این بدهم. سوم این که اسراف در طعام و بنا نباید میکند، فهوه منکران. در منکر یعنی در از نظر مالی دو نوع منکر داریم، دو نوع خلاف شرع داریم، یکی تضییع مال است که اسراف است. بعد توضیح میده، خب تضییع مال مثل این که شما یه چیزی که به درد میخوره دور بندازید، لباسی که هنوز میتونید بپوشید اینو بی جهت دور بندازید، مگر اینکه استفاده
صحیح و مشروعی از او بکنید، به دیگری ببخشید، حالا به هر نحوی که می توانید. تضییع نعمت روا نیست، دومیش هم اسرافه. این اسراف کار ناسوابی است. ما مهمانی های زیادی دیده ایم، حالا میان ما ایرانی ها خیلی کرده دیگه، شخص میزبان برای اینکه به نظر خودش در مقابل مهمان ها خجل نشه، چند برابر اونها غذا میپزه و آماده میکنه. یا در عروسی ها و مهمانی های بزرگ که من شنیدم در ایران، خصوصا پس از اینکه مهمان ها میرن، چه مقدار غذاها که به دور ریخته میشود. اینا همه اسراف است، همش جز منکرات مهمانی هاست، خلاف شرع است و ما به اینها متفتن نیستیم. من شما رو توصیه می کنم که کتاب امر معروف و نهی از منکر غزالی رو حتما بخوانید. اونهایی که عربی می خوانند حتما بخش عربی اون رو بخوانند که بسیار مفصل تر از بخش فارسی است و در اونجا ببینند که چه دقت هایی این مرد کرده است برای اینکه بگوید که در هر جا چگونه ممکن است که منکرات و خلاف شرعهایی رخ بدهد و ما از اونها غافل باشیم. اگر همینها رو افراد متفتن و متذکر باشند، به دیگران هم تذکر بدهند، در مجالس، در مهمانی ها، در روابط خصوصی، خب در حدی که میتوانیم به بهبود وضعیت کمک کرده ایم دیگه. ما همش امروز متاسفانه ما همه فکر میکنیم که تنها کار مهم اینه که با حکومت درآویزیم، پنجه در پنجه قدرت بیندازیم. من اونا رو البته نهی نمی کنم و انکار نمی کنم، بسیارم مهم، اما اگر فکر کنیم همه بدی ها از اون سرچشمه در جامعه روان می شود، این خودش یک اشتباه بزرگ است، یکی از منکرات است که باید جلوی اینو گرفت. بله، قدرت سرچشمه خیلی از مفاسد است، هم می تواند اونها رو پدید بیاورد و بیافریند، هم میتواند رها کند که جامعه به سوی مهلکه برود. این درسته، ولی منهای حکومت و منهای قدرت سیاسی، خود آدمیان در روابطشون هم اصناف منکرات وجود داره که اینا رو دیگه نمیتوان نسبت به حکومت داد، نمیتوان نسبت به قانون داد. خود بیقانونی ها و بیرسمی هایی که ما میکنیم، حالا چه در خانواده و در خانه، چه در روابط دوستانه، چه در مقام خرید و فروش و اجاره و رهن و غیره و غیره، مهمانی دادن و لباس پوشیدن و خرید و فروش کردن و بسیاری از این چیزهایی که همه ما در آنها شریک و دخیل هستیم. قدری به خودمونم باید بیایم. امر معروف به خیشتن هم هست، نهی از منکر به خیشتن هم هست، به دیگران که کور خود و بینای دیگران که نباید بود. در درجه اول خودمون رو باید متهم بداریم تا میتوانیم منکرات رو از حوزه فردی و شخصی خودمون بیرون کنیم، حضورمون چنان باشد که باعث شود دیگران هم قدری متفتن به وظایفشون باشن، بدون اینکه البته تحمیلی بکنیم، خدای نکرده برتری جویی در کارمون باشه و تفاخر بکنیم یا زهد نمایی بکنیم یا تقریع و ملامت و سرزنش بکنیم. همین درس ها رو هم باید بگیریم، آدابش رو هم باید بیاموزیم، که همین آداب رو هم این بزرگان گفتن. غزالی مرد بسیار محتاطی است، میگه گاهی در امر معروف و نهی از منکر نوعی جاه طلبی نهفته است. تو میخوای به دیگری نشون بدی که تو برتری، تو راهنمایی میکنی او رو، او در ورطه فسق و زلالت افتاده است. میگه هر جا کار به اینجا رسید، دم در کش، این بدترین منکر است، برو خودت رو اول علاج کن. فوق العاده این نگه داشتن این مرزها مهمه، همه اش مهمه و بدون توجه به این امور نمیتوان. شما نگاه کنید، به گمان من اگر این طلاب قوم ما، این روحانیت ما، همین کتاب امر معروف و نهی از منکر غزالی رو از سر تا خونده بود، اگر درس میدادن به اینها، نمیدن و نمیخونن، باور کنید وضع منابر ما و مواعظ ما و مجالس ما و مساجد ما بسی بهتر از این بود که اکنون هست. اینا اصلا احتیاجی نمی بینن که چیزی بخونن، فکر میکنن همین دو کلمه فقه که خونن همه چی بلدن. نه آقا جان، احتیاج دارید، باید پای درس این بزرگان بنشینید، آثار اینها رو بخونید،
فقط هم فقهی نیست مسئله امر به معروف نهی از منکر، هزار نکته باریک در زمو اینجاست. منکرات بسیار زیادن، تنوع دارن. من حالا نمیخوام وارد جزئیاتی بشم که غزالی در اینجا کرده، پاره از اونها شاید اصلا انطباق با وضعیت ما و جهان جدید نداشته باشه، پاره از اونها دیگه الان به چنان که گفتم شهربانی و شهرداری سپرده شده است، به قانون سپرده شده است و از دوش ما برداشته شده، ولی همه چیز از دوش ما برداشته نشده. هنوز این شانه های ما سنگین باره و هنوز در روابط فردی و اجتماعیمون ما حاجت داریم که این نکات رو بدانیم و به کار ببریم، برای اینکه هم وظیفه‌مون رو نسبت به خداوند انجام داده باشیم، هم نسبت به خلق. منی که اسراف میکنم نباید اعتراض بکنم با اون کسی که اختلاس میکنه، اونم داره مال مردم رو ضایع میکنه، منم دارم ضایع میکنم دیگه. حالا هر کی به اندازه خودش، فردا ممکنه دست منم برسه، منم از همون کارا بکنم، از همین قدمهای کوچک باید آغاز کرد. بعدم کی گفته که آدم حتما باید خیلی مهم بشه تا اینکه مراعات آداب بکنه؟ نخیر، هر کسی در حوزه خودش باید مراعات آداب بکنه به اندازه‌ای که وظیفه اوست و به اندازه‌ای که دایره توانایی‌های او به او اجازه می‌دهد، و در این صورت هست که این جهان رو می‌توان بدل به یه گلخانه کرد، نه به بهشت برین. ولی ما غافلیم. یکی از غفلت‌های ما همین بود که گفتم ما گمان می‌کنیم که خطاهای بزرگ بده. نخیر، خطاهای کوچک هم بده، چون تبدیل به خطاهای بزرگ می‌شود. ندیدن خطاهای کوچک و منکرات کوچک آدمی رو رفته رفته با منکرات بزرگتر هم عادت میدهد، انس میدهد و قبح اونها رو از چشم ما میریزد. راهنمایی کردن و تذکر به یکدیگر دادن و غم یکدیگر رو خوردن و مشفق بر یکدیگر بودن، همین است دیگه نهی از منکر. معناش اینه. این کلمات یه وقتی سنگینی بر گوش شما نکنه، چون از بس بد به اینها عمل شده است ما امروز از اینها میگریزیم، رماننده شده اند. ولی نه، شما لب و گوهر اونها رو بگیرید، ببینید چه مفهوم عالی و لطیفی در درونها نهفته است که منتهی میشود به حسن روابط اجتماعی و بهبود و علاج پاره از بیماری های اجتماعی. و ببینید که پاره از چیزها چنان شرماور میشود که دیگه دیگران انجام نمیدن. خیلی از بدی‌ها رو باید چنان کرد که شرم‌آور باشن، به طوری که من حتی اگر آدم با ادبی و مؤدب به آداب نیستم، از نگاه دیگران به هراسم و شرم کنم و اون رو انجام ندهم. توی جوامع غربی، تو هر جامعه‌ای چیزایی هست که شرم‌آوره. پاره از اونها رو باید، یعنی پاره از این منکرات رو باید به این صورت درآورد. عکسش هم این است که منکرات اینقدر رواج پیدا بکنه که نه تنها کسی شرم میکنه بلکه افتخارم میکنه. من دیدم کسانی تو ایران رشوه میدن راحت، افتخارم میکنن که رشوه گرفتن، رشوه دادن، کارشون را انداختن، فلانجا فلان دروغ رو گفتن، فلانجا جلو زدن، فلانجا توی صف رفتند و نوبت دیگران رو ضایع کردن. این را هم زرنگی میدونن. یادم رفته بودم توی صف پاسپورت در اداره گذرنامه در تهران، یا آقای اومده بود اونجا و هم با خنده و هم با افتخار و هم با قدری سرفکندگی میگفت رفتم جازن کنم. نشد. من اولین بار بود که کلمه جازن رو از او میشنیدم. رفته بود خودشو جای یکی دیگه بگذاره، ولی متوجه شده بودن و او رو رد کرده بودن، ولی در این حال داشت این حرکت خیلی شجاعانه خودش رو با افتخار نقل میکرد، رفتم جازن کنم ولی نشد. ببینید، ولی در اینجا دیدید دیگه چقدر شرم‌آور است که کسی در جای خودش در صف نایستن. اینا یک شؤون اجتماعی است که باید در میان ما جاری بشد و اینا با تذکر دادن است. شما در همین جا هم دیدید بنده اگر برم در غیر نوبت خودم در صف بایستم، دیگران یا چنان به من نگاه میکنن که منو پشیمون میکنن، یا یه کسی میاد به ملایمت به من میگه آقا بفرمایید برید سر جای خودتون. این همون نهی از منکره. نهی منکر شاخ و دوب نداره که، همینه دیگه. و همین کوچک ها راست که باید مراعات کرد تا نوبت به بزرگترها برسه. همه ایرادها و اشکالها و خطاها و منکرات هم در جامعه از بالا سرازیر نمیشه در جامعه. از اونجا هم میاد، یه فاضلاب های هم از اون بالا میاد، اما روی سطح زمین هم فاضلاب های جاریست. اینا رو ما باید جمع کنیم و هر کسی به اندازه خودش و به مطابق وسع خودش. دو تا بخش
مانده در امر معروف نهی از منکر که این رو باید به نوبت‌های بعد بسپاریم. یکی بخش نهی از بدعت هاست. از زال این رو جزو منکرات می شمارم. این که بدعت چیست؟ دیگه بحث معصیت نیست. صحبت این نیست که کسی داره گناه می کنه. صحبت از این است که داره حرف کفرآلود می زنه. سخن بدعت‌آمیز می گوید. ترویج یک مکتبی، مذهبی، ایدئولوژی می کند که مقبول عامه نیست. آیا چنین کسی رو باید اجازه داد کار خودش رو بکنه یا بعد او رو هم نهی از منکر کرد؟ غزالی در این باب سخنانی داره و در این باب بیش از اون که او گفته می توان سخن گفت و چون اهمیت فوق العاده در روزگار ما داره و نسبت وثیق داره با آزادی ها در دوران ما، من این رو گذاشتم که مفصلتر و مفصولتر بحث کنم. قصه دوم و قسمت دومی که باز باید به او بپردازیم عبارت است از نهی از منکر سلاطین به قول غزالی یا حاکمان به طور کلی، کسانی که ارباب قدرتند. آیا جایز است اونها رو نهی از منکر کنیم؟ آیا واجب است اونها رو نهی از منکر کنیم با هر قیمتی، به هر وسیله‌ای، با هر شیوه‌ای یا نه؟ خب این هم بازه که از نکات فوق العاده مهم است برای روزگار ما. همین اعتراضاتی که الان در کشور ما جاری است که طرف مقابل اونها رو اغتشاشات مینامد، اگر بخوام ببریمش زیر یک پوشش کلی، از جنس نهی از منکر است. مردم ما مشغول نهی کردن حکومتند، نهی کردن قدرتند از ارتکاب منکرات. یکی از اون منکرات این است که یک نیروهای سرخود نامسئول رو به جان مردم میریزه، میکشه، جوابم پس نمیده. این منکره دیگه. مردم رو به حقوق مردم احترام نمیگذاره. این جزو منکرات دیگه. حالا آیا ما حق داریم؟ حق که هیچی، وظیفه داریم و تکلیف داریم که حکومت رو، ریاست را، رئیس ها رو، قدرتمندان رو نهی از منکر کنیم. خب اگر حق داریم تا چقدر و به چه شیوه ای؟ این هم از اون سخنانی است که جناب غزالی دربارش بخش بزرگی رو در نسخه عربی گشوده است، در فارسی خیلی کم، که به او هم باید بپردازیم، چون اینم باز با آزادی های سیاسی، با مبارزات مدنی در دوران ما پیوند وثیق دارد که باید گرهش رو باز کرد. و به تعبیر ما این کتاب امر معروف از منکر غزالی باید بروز کرد. اصل مطلب در عین اینکه محفوظ است و ابعاد و انشعابات بسیار داره و همه هم نیکوست، اما اشکالی از امر معروف نهی از منکر در گذشته یا نبوده است یا بسیار خفی و خفیف بوده است که امروز تحت عناوین دیگری مثل حقوق بشر و آزادی‌های سیاسی و غیره اهمیت بسیار زیاد پیدا کرده، موضوعات فوق العاده فربهی شده است که باید به اونها هم انشالله بپردازیم تا نوبت آتی که وارد این بحث بشویم. به اذن الله تعالی دوستان گرامی رو توصیه می‌کنم که حتما اگر در مطالعه نگرفتند کتاب امر معروف نهی از منکر غزالی رو در کتاب کیمیای سعادت در مطالعه بگیرند، دقت کافی بورزند، نکات ریز و ظریف این مرد بزرگ رو مورد مطالعه قرار بدهند و انشالله در جلسات آتی با ذهنی آکنده از معارف حضور پیدا کنند تا بتوانیم گفتگوی سودمندتری داشته باشیم. فعلا سخن رو به پایان میبرم. از همه تشکر میکنم و همگان رو به خدای بزرگ می سپارم. سلام آقای دکتر. سلام. خیلی ممنون از دروس بسیار ارزشمندتون در قسمت‌های مختلف. من دو تا سوال کوچولو داشتم. یکی این که شما می‌فرمایید که لباس سیلک حرامه و من تا حالا اینو نشنیده بودم. برای مردان، نه برای زنان. چرا برای مردان باید حرام باشه؟ والا حکم شرعیه، بنده چراشو نمی‌دونم.
بله. مثل انگشتر طلاست که برای مردان حرامه، برای خانم حرام نیست و امثال اینها. بله. سوال دومم اینه که ریاکشن بعضی از ایرانی ها چه در خارج و چه در داخل ایران نسبت به باخت تیم ملی ایران به آمریکا، بعضیشون جشن و شادی بوده. به نظر من این اصلا عاقلانه نیست و این واقعا ایرانی ها انرژیشون رو بعضی وقتا در یک کانالای میندازن که اصلا مغز آدم سوت میکشه. فکر میکنم در این مورد خوبه که یه امر به معروفی صورت بگیره و اولا که نظر شما راجع به این چی هست، راجع به این که آدم خوشحال بشه که تیمش باخته، و اگر که نظرتون اینه که عاقلانه نیست، پس چجوری میشه ما امر به معروف کنیم که دوستانمون رو خلاصه پشیمون کنیم از این کار؟ والا ببینید، همونطور که از غزالی خود امر معروف مربوطه به معاصی جاریه است. اولا اگر معصیت باشه، اینکه حالا ما ثانیاً هم جاری باشه، نه اینکه متعلق به گذشته باشه، اینکه حالا یک کسانی باخت تیم ملی رو تخته کردند یا در این باخت غمناک شدن یا شاد شدن، این جزء معاصی نیست، جزء منکرات نیست، جزء ریاکشن ها و عکس العمل هایی است که آدمیان در مسائل مختلف نشان میدن و اونها رو باید با بحث به اصطلاح روشن کرد. بحث این نیست که اونجا ما نهی از منکر کنیم یا امر معروف بکنیم. دایره امر معروف و نهی از منکر در منکرات هست و در خلاف شرع هاست و گاهی هم در بدعت گذاری های دینی است. این قصه اصلا نه بدعت دینیه، نه خلاف شرع، نه گناه صغیره است، نه گناه کبیره است، هیچی. مسئله است که محل بحث است و با همون بحث هم باید اونجا روشنگری کرد. دوم این که البته هر یک از ما باید اینو تشخیص بدیم که چه بحث‌های بیهودن و چه بحث‌های بیهوده نیستن. از نظر من بر سر این مسئله بحث کردن بحث بیهوده است و تضییع وقت است و نابجا به کار بردن ذهن است و فکر است و کار رو به مجادله و مراء کشاندن است که خب اونا واقعا ناسواب است و بهتر است که آدم اگرم عقیده‌ای در زمینا داره نزد خودش نگه داره. من البته در اینجا از یک بیماری کلی هم لازم یاد کنم. گفتم بحث نهی از منکر اینجا اصلا جاری نیست. با اینکه همه چیز رو سیاسی کردن اصلا درست نیست. جامعه ما باید یاد بگیره. مردم ما، یعنی ما، بنده، شما، همگان باید یاد بگیریم که هر چیزی ماهیت خودش رو داره. ما نباید مثل همین بعضی از روحانیان ما همه چیزو میخوان دینی بکنن، ما هم نباید همه چیزو سیاسی بکنیم. مدن میگن علوم انسانی باید دینی بشه، اون باید دینی بشه. خب غلطه. سیاست باید دینی بشه، اینم غلطه. سیاست ماهیت خودش رو داره. ورزش هم همینطور. سپورتمنشیپ، ورزش آداب خودش رو داره. ما حالا از دیدگاه سیاسی در رو نظر کنیم، این که حکومت میخواسته اینا ببرن، برای نیاسته ببرن، این سو بیستم و اون بیستم، سر یک موضوع یک جدال بیهوده بیفایدهی رو برپا کنیم، این عین تضییع نعمت الهی است. یعنی تضییع ذهن است و تضییع فعل است و همین سبب من وارد این بحث نمیشم و روا هم نمیدانم که بشم. بعدش هم پیوندی هم با بحث امشب ما ندارد. البته سلام آقای دکتر. سلام. دوران شب روح متشکرم که جواب سوالمو میدید و وقتی میذارید. با وجود ملالت و امشب مخصوصا عصبانیتتون به خودی، امشب دیگه واقعا معلوم بود که دیگه از غم و غصه خوردن قضیه گذشته، چون دیگه واقعا دل همه خونه. سوال من در مورد یک مسئله کاملا تکلیفی که مسئله امر معروف نهی از منکر یک تکلیف دینیه که در زمان خودش خوبی که از تکالیف بوده. نقش این تکلیف در دوران کاملا حق مدار معاصر مدرن، خیلی تطبیقش و نگاه کردن بهش خیلی مشکله.
در اون حدی که به اون امر معروف و نهی از منکر میدونیم، نه به این شکل که خب یه نفر یک آشغال زمین میندازه مخصوصا تو جوامعی که ما هستیم و به زکات میدیم یا به هر حال این چیزای ساده، نه در این شکلی که به طور متعارف ما راجبش میدونیم، یک مقداری من نمیتونم هرچی فکر میکنم خیلی سخت تطبیق دادنش در این دوران حق مدار. یک تبصره هم داشتم در این زمینه و اون که شما حدود 7 سال پیگر اشتباه نکنم توی یکی از صحبتاتون، سخنرانیاتون در مورد rights and obligation جایی سخنرانی داشتید، یادم نمیاد دقیقا کجا، که خیلی برام جالب بود که اون موقع فرمودید دارید یک مقاله یا یک کتاب، نمیدونم دقیقا یادم نمیاد، می نویسید که در مورد فرمودید که third paradigm of rights and obligations some type of Hegelian synthesis of these two. یادم میدونه یادداشت کرده بودم یه گوشه که همچنان ما منتظر اون هستیم، یا اگر نوشتید و ما خبر نداریم اگر ممکنه خبرش رو ما بدید که ممنون میشم. خب منم از شما ممنونم خانم که سخنان ما رو اینطور دنبال میکنید و در خاطر دارید، مطالبه هم میکنید که بسیارم عالی است، دوران حق مداری است. خیلی خیلی ممنونم و خوشنودم حقیقتا از پیگیریتون و از دقت نظرتون. بله من در باب حق و تکلیف زیاد سخن گفتم، دنبال یک پارادایم سوم هم بودم که یک سنتز هگلی در اونجا بکنم، تقریبا هم رسیدم به او ولی به صورت کتاب در نیامده هنوز، چون هنوز تأملات نظری لازم داره که اونا رو باید به پایان برسونم. حالا که شما هم گفتید بیشتر هم من به فکر میفتم، ولی برای اینکه چندان بی نصیب نگذارم شما رو، مفهوم شرم که امشبم از او به صورت معترضه سخن گفتم همون پارادایم سوم منه، که منتها پرداخت تئوریک زیادی لازم داره که انشالله وقتی که آماده شد البته من اون رو بسیار عزیز می‌دارم، یعنی اگر بتوانم که پرداخت کنم و به صورت صیقلی شده ای اون رو ارائه بدهم و چنان که دفاع پذیر باشد در مجامع فلسفی و علمی، البته دریغ و توقف نخواهم کرد، فعلا باید صیقلی کنم. اما این رو هم عرض بکنم که یک کتاب قریب الانتشاری از من انشاءالله خواهد آمد تحت عنوان چالش حق و اخلاق. در اونجا هم من مقالاتی دارم در همین زمینه، البته پارادایم سوم در اونجا نیامده ولی راجع به همین حق و تکلیف و همچنین نسبتشون با اخلاق اونجا سخنانی و مقالاتی دارم همراه با مقالات دیگر که امیدوارم اون هم از مطبعه خارج بشه و من اینجا خدمت دوستان اعلام خواهم کرد که البته در خارج از کشور چاپ خواهد شد و منتشر خواهد شد و علاقه‌مندان هم میتوانن اون رو به دست بیاورن. اما اون نکته نخستین شما که در دوران حق مداری مسئله امر معروف و نهی از منکر چه می شود، که خیلی خیلی ابزرویشن عالی است که حتما باید بپرداخته بشه و منم بعداً به او بیشتر خواهم پرداخت، امشب هم اشاره کردم گفتم که مسئله نهی از منکر حاکمان امروز چه صورتی به خودش می گیره و تحت چه پوششی در میاد، تحت پوشش آزادی های سیاسی، مطالبات حقوق، اینا همون تعبیراتی است که متعلق به دوران حق مداری است. امر معروف و نهی از منکر یکی از دلایل رمانندگیشون اینه که بوی تکلیف میدن، بوی تحمیل میدن، بوی صادر شدن از یک مقام برتر میدن و همین است که خب برای انسان حق مدار امروز اونچنان که باید و شاید پذیرفتنی و زیر بار رفتنی نیست، ولی از قضا اون بخش‌های فردیش و اون چه که به ادب نفس برمیگرده و به ادب جمع، شبیه اونایی که عرض کردم، منکرات مهمانی ها، منکرات مساجد، منکرات شوارع، پاره شما بعد انجام بدید، پاره شو شهرداری و شهربانی میکنن، اما اون بخش مهمش یکیش مباحث فکری و عقیدتی است که آزادی های فکری رو در بر میگیره، آزادی های
سیاسی، این دوتا رو گذاشتن برای بعد، دقیقا همین مواجهه با حق طلبی و انسان محق و حق مدار است که ما در اونجا ببینیم که از امر معروف و نهی از منکر چه اراده می کنیم و چگونه باید عمل کنیم. انشالله میاد و تذکر شما خیلی به جا بود. همین چیزیست که انشالله ما در بارش سخن خواهیم گفت. من سوال، حالا دو تا نکته هست که سوال میشه از خانم پیشین که نمیدونم. یکی که وقتی که میگین یعنی در ابعاد اجتماعی احساس میکنم میتونم تصور کنم، مثلا من سعی کنم در فرهنگی، حالت فرهنگی جامعه، مثلا یه چیزی رو امر به معروف و نهی از منکر کنم، ولی در سطح شخصی خیلی کار سختی به نظر من میاد. اولا به نظر میاد که خب کاملا خیلی ممکنه، یعنی بهشون برمیخوره، یعنی یا اینکه یه کار خیلی خیلی سختیه که من واقعا هر وقت خواستم بکنم. دو تا نکته باعث شده که نتونم بکنم. یکی که احساس کنم که دوستیم به خطر میفته و مثلا خب احتمالا به این شخص برمیخوره. و نکته دوم هم اینه که این شاید این اشکال داشته باشه، ولی منم این اشکال دارم، پس برای چی من باید به این آدم بگم؟ یعنی اون آدم حتما خودش فکر میکنه که این که خودش هم میخوره از اشکاله، برای چی خودش اجازه میده که به من یه چنین تذکراتی رو بده؟ میخواستم ببینم شما چه توصیه هایی در این زمینه دارید. من شما رو اتفاقا باز دعوت میکنم به خوندن همین اصل نهم. نکاتی در اینجا داره که میتونه کمک کنه به اینکه سوال شما به پاسخ برسه. از حالی اتفاقا این نکات رو گفته که کجاها میتوان و کجاها انسان باید با صلابت وارد عمل بشه و بهای او رو هم بپردازه. بعد این بهایی که آدم میپردازه چی باید باشه؟ اگر مثلا برهم خوردن دوستی باشه، اگر از دست دادن نعمتی باشه، اگر فرض کنید زیان رسیدن به اقوام باشه، به دوستان و دیگران باشه، توضیحاتی در این باب داده. ببینید ما هیچ فرمول کلی واحدی در اینجا نداریم، چون ببینید مسائل اجتماعی ریاضی که نیستن. بنابراین در محل و در مورد شما باید خودتون محاسبه بکنید، سود و زیان یه عملی رو بسنجید و اقدام بکنید. بعضی وقتا هست که شما در خودتون توانایی احساس میکنید، مورد رو مناسب پیدا میکنید، خب اون عمل میکنید. گاهی میبینید که مناسبتی نداره، زیان کارتون بیشتر از سودشه، دیگه نارو باید خودتون شخصا محاسبه بکنید. خیلی نمیشه وارد جزئیاتش شد، چون جزئیاتش غیر قابل احصائه. علی‌ای حال ما نباید فراموش کنیم یه همچی وظیفه داریم. حالا یه جایی نمیشه انجام بدیم، خب نمیشه دیگه، ولی واقعا تو خیلی از مجالسی که نشستیم و دوستانه بعد میبینید که افراد دارن غیبت میکنن، خب آدم باید نشون بده که خوشش نمیاد، یا بلند شه بره، یا بگه که من دوست ندارم تو چنین مجلسی حاضر باشم. خیلی نمیشه دیگه اینجاها کوتاه اومد واقعا. حالا ممکنه چیزای دیگه باشه، به شکل دیگری باشه، چه میدونم، اینا بالاخره متفاوته دیگه، خودتون باید خب تشخیص بدید. بعدم وقتی که افراد میفهمن که رویه شما چیه و چه چیزی رو میپسندید چه چیزی رو نمیپسندید، نه به معنای زهد فروشانه کلمه یا تفاخر فروشانه چنان که گفتم، یعنی شیوه معقول شما رو وقتی که در میابن، بعد خب بالاخره خودشون ملاحظه میکنن، یا خود شما اصلا ملاحظه میکنید از اینکه جایی نرید که روبرو بشید با اینجور چیزها، اونم به طور متعارف دیگه. اینه دیگه، یعنی اهمیت داره. چطور شما توی مجلسی نمیرید که خیلی سر صدا بلند باشه؟ خب اذیتتون میکنه که نمیرین دیگه، این صدا اینقدر بلنده تو بلندگو تو جایی دیگه، سودی نداره براتون اونجا نشستن. یا یه جایی برید که خیلی بوهای بد میاد، شما رو آزار میده، خب نمیرین دیگه. بعضی جاها هم همینطوره دیگه، بوی گناه میاد، آدم باید نسبت به اونا حساس باشه. یه جاهایی هم خب اصلا حالت شرعی هم نداره، یا اسم شرعی هم روش نمیشه گذاشت. فرض کنید که وظیفه انسانیه. گفتم من در ابتدای این سخنرانی ها از کتاب آقای مایکل کوک که نوشته بود چه باعث شد من
کتابی بنویسم در باب امر معروف و نهی از منکر، همین بود که در خبر خواندم در یکی از روزنامه‌های آمریکا که در شیکاگو در یک ایستگاه قطار آقایی به یک خانمی تجاوز می‌کرد و همه می‌آمدند و عبور می‌کردند و می‌دیدند و می‌رفتند و هیچ کاری هم نمی‌کردند و اون خانم بلند شد رفت و اون آقا هم رفت و بعدها البته پلیس دستگیر کرد. مثلا آیا واقعا همه کار رو باید به پلیس سپرد؟ اتفاقا مسئله امر معروف و نهی از منکر مسئله اخلاقه، مسئله قانون نیست یا بخشش قانونیه. ما در جامعه همه چیز رو نباید به قانون بسپریم. هر جا قانون فربه میشه اخلاق لاغر میشه، نباید بگذاریم. ببینید همین، اگر بینی که نابینا و چاه هست، اگر خاموش بنشینی گناه هست. واقعا شما اگه دست یه نابینایی رو نگیرید و او هم احیانا در چاه بیفته، شاید هیچ قانونی دست شما رو نگیره و شما رو مجرم نشناسد. ولی نباید منتظر قانون بود. یه چیزایی هست که وجدان ما به ما میگوید که باید اقدامی بکنیم، باید حرفی بزنیم، باید بانگی بزنیم. خب خیلی مهمه. من در بلژیک بودم، در بروکسل، با دوستان رفته بودیم بیرون برای اینکه کافه بریم و قهوه بنوشیم. من بیرون این کافه، که کافه خیلی بزرگی هم بود، مقدار زیادی هم صندلی در پیاده رو نهاده بودن و مردم بسیاری هم نشسته بودن، دیدم که اون طرف نزدیک اینها یه آقای ایستاده و یه کودکی رو به شدت داره میزنه. احدی از جاش بلند نشد که این مرد رو، از این شخصی بود که ظاهر این متکدیان رو داشت، نهی بکنه، حتی جلو بره. همه تماشا میکنه روشون رو بر میگه. من به دوستان خودم گفتم آقا من نمیتونم به فرانسی صحبت کنم، شما لطفاً پلیس رو بگیرید و صداش بزنید بیاد آقا این داره چی کار میکنه. و این کار کردن و پلیس آمد و دیگه نمیدونم با اون مرد چه کار کرد. به قدر این افراد بی‌اعتنا نشسته بودن، بیشتر از کتک خوردن اون بچه من از این بی‌اعتنایی اینا حرص می‌خوردم. فارغ قهوه‌شون رو می‌نوشیدن، گپ می‌زدن با گرلفرندشون، بوی‌فرندشون، انگار نه انگار که در کنارشون یک کار، یک غیر انسانی مسلم داره صورت می‌گیره. خب این جور حساسیت‌ها مهمه. امر معروف و نهی از منکر این جور حساسیت‌ها رو در ما می‌خواد تقویت کنه، تا اونجاییش که مربوط به انسانیت ما میشه. بخشش هم خب مربوط می شود به قانون و به شهرداری و شهربانی که خب دیگه از دوش ما برداشته شده است. سلام آقای دکتر، خیلی ممنون از صحبتاتون و خسته نباشین. من فقط یه سوال کوچیک دارم، نمیدونم درست شنیدم یا نه. اونجا که فرمودین که یکی از گناهایی که غزالی می گفته که امر معروف براش لازمه موسیقیه، تا اونجایی که یه آدمه، حالا اگه اشتباه نکنم، غزالی با سماع و موسیقی بد نبود. حالا اینجا متوجه نشدم یا نمیدونم، شاید درست نشدم. نه یادتون باشه، نه غزالی اینطوری نیست. اتفاقا این اشتباهی است که بعضی هم میکنن. ببینید سماع به معنای آواز خواندن، آواز شنیدنه. وجد به معنای رقصیدنه. با آواز خواندن و آواز شنیدن و رقصیدن با شرایط خودش موافقه، اما به طور کلی با موسیقی موافق نیست مگر استثناهایی. یعنی مثلا نای زدن رو، نی زدن رو رسما میگه جایز نیست، چنگ زدن رو، رباب رو جایز نمیده، رود رو، عود رو، اینا رو جایز نمیده. نه اتفاقا دیدم یکی از این فرنگی ها هم در کتاب راجع به غزالی که نوشته بود که او موسیقی رو حلال میدونست. نه اینطوری نیست، مولانا حلال میدونست. در کتاب سما، وجد و سما که قبل از این خوندیم، اونجا نه صریحا آلات موسیقی رو نام میبره و میگه این آلات به کار بردن و صدای اونها رو درآوردن و شنیدن و نواختن، اینا همش حرام است. بله، رقص و آواز خوندن رو جایز میدونه، همونطوری که تقریبا صوفیان داشتند. خیلی ممنون. پس فکر میکنم فیض کاشانی بود که فرمودین که قبلا که بله فیض مثل غزالی نیست، قدری از این جهت آسان گیرتر است.
خیلی خیلی ممنون. یه کامنت کوچیکم، من فکر کنم غربی ها هم یه چورایی این امر معروف و نهی از منکر رو یه ورژنی شو دارن، بخاطر اینکه اگه اینجا هم شاهد باشی که کسی کار غیر قانونی میکنه یا حتی مثلا توی محل کار شاهد هرسمنتی باشی و کاری نکنی، در واقع انگار مسئولی و شریک جرم هستی. خیلی ممنون آقای دکتر. درست، بله همینطوره. آقای دکتر میگم من به لطایف الهیل سعی کردم که این سوال آخرم رو وصل بکنم به مبحث امشب یا به مبحث حق و تکلیف، ممکنه که نباشه ولی گره بزرگ ذهنی منه و ممنون میشم اگر حلش کنید. 15 سال پیش آقای دکتر داکینز، ریچارد داکینز، صحبتی کردن توی یکی از سخنرانی‌هاشون که در مورد مسئله مذهب برای بچه ها، در مورد بچه ها، حدود 6-7 سال پیش هم کتاب ماجیکال ریالیتی رو برای بچه ها نوشته و یک کتاب نقاشی و مطالب علمی جالبی هم داره. این مسئله ذهن من مشغول کرده، جوابی براش ذهنم نمیرسه، که حتی توی که تو اون سخنرانی 15 سال پیششون عکسی نشون دادن از بچه های کیندرگاردنی که یکیشون سیک بود، یکیشون نمیدونم مسلمان بود، یکیشون، بعد ایشون اینجوری مطرح کردن که در همین زمینه مسئله حق و تکلیف، آقای تو که زمان زمانه حق نه تکلیف، در کنار اون مسئله حالا ببینید که یک بچه‌ای که به دنیا میاد توی خانواده مسلمان، ایشون میگفتن که شما همون طوری که نمیتونی بگی که بچه دموکراتیک، بچه دموکراتیک، بچه نمیدونم سورئالیسته، بچه مثلا لیبراله، همونطوری هم نباید مذهب رو در کنار، یعنی بچه رو با لیبل مذهب همچنان که با لیبل احزاب سیاسی و انواع مثلا نقاشی یا اینا تعریف نمی کنید، بچه ها رو باید بذارید خودشون به یک سنی برسن و بعد بر اساس وقایعی که اتفاقاتی که در زندگیشون می افته یا بر اساس درس هایی که می خونن و چیزهایی که یاد می گیرن از جامعه، اون خودشون انتخاب کنن که چی می خوان باشن. ظاهرش بسیار حرف شما. یه چیز دیگه هم به من یاد دادید و اون این که چیزی که خیلی پر هیجانه، راجب این راجبش فکر بکنید که آیا حقیقتی پشتش هست یا نه. این جمله شما خیلی به من کمک کرده، به نظر خیلی حرف قشنگ و زیبا و منطقی میاد. خب چرا بچه رو لیبل زد؟ حالا بچه، حالا درسته تو خانواده مسیحی به دنیا اومده، ولی خب شاید این بچه بزرگ بشه و اصلا نخواد که دیانت مسیحی رو نگه داره، در زمینه جهان حق مدار دارم صحبت میکنم، ولی احساس میکنم یه چیزی یه جایش لنگه که من متوجه نمیشم اون چیه. اگر که مطمئنم شما الان ایرادش رو فهمیدید و الان اگه ممکنه به من بگید. والا بله، این مطلب رو در همون کتاب Illusion of God یا God Illusion اونجا آورده دیگه، گفته که ما همطوری که بچه یه لیبرال رو نمیگیم لیبراله، بچه یه مسلمون هم نباید بگیم مسلمونه. تفکیک دینی میان کودکان و نوجوانان نابالغ صحیح نیست. وقتی که خودشون انتخاب دینی کردن، اونگاه هست که می توانیم اونها رو متدین به دینی بدانیم یا ندانیم. ببینید خیلی مسئله در اینجا هست. من احتمالاً در این باب من 2 یا 3 تا سخنرانی در همون بروکسل داشتم حدود 1 سال یا 2 سال پیش در باب همین کتاب پندار خدای آقای داکینز. الان 5-6 سال پیش بود، 4-5 سال پیش. نه قبل از کرونا بود. نه اون قبل از کرونا، اون یک بحث دیگری بود. حالا بگذاریم. بله، اون در دانشگاه استنفورد بود. عرض بودورتون که من برحال الان به یاد ندارم که اونجا این قصه رو هم مطرح کردم یا مطرح نکردم، ولی نکته قابل تأمل است. ببینید این از کجا برمیخیزه؟ در جهان جدید ادیان مشکوک واقع شده. بنابراین میگویند که چیزی که مشکوکه، چیزی که مسلم نیست، این رو نباید به فرزندان تحمیل کرد. با
باید گذاشت که اینها به عقل برسن، به مقام تصمیم و انتخاب برسن و خودشون یکی رو از میان بسیار انتخاب کنن. ولی این رفتار رو و این معامله رو با علم نمی کنن. میگن علم مشکوک نیست، علم یه امر مسلم است. بنابراین فرزندان و نوجوانان نابالغ ما رو میتونیم ما تعلیمات علمی بهشون بدیم. هیچ احتیاجی نداره که بگیم اینا باید بمانند تا خودشون انتخاب کنند که مثلا فیزیک جدید بخونن یا فیزیک قدیم بخونن، مثلا بیولوژی امروز رو بخونن یا بیولوژی مثلا ارسطو رو بخونن. نه دیگه، اینا تکلیفش معین شده و مسلم شده است که بیولوژی حیوانات و جانوران همین است که ما میگیم، علم طب و داروها همین است که ما میگیم، فیزیک همین است، ریاضیات همین است و غیره و غیره. لذا جای پرسش نداره، جای این نداره که ما معطل بمانیم که بچه ها به سن 15 و 17 و 20 و اینا برسن و خودشون انتخاب کنن که چه علم رو بخونن و نخونن. ببینید، من بگم که مسئله یه ریشه عمیق‌تری داره. ریشه‌اش هم این استش که از نظر بعضی ها، من جمله آقای داکینز، علم یک علم بیشتر نیست و اونم قطعیت یافته و مسلم است و همگانی و یونیورسال و جهانی است، جای شک و شبه هم ندارد. و وظیفه، ببینید مهمه، در همین دوره حق مداری ها وظیفه پدر و مادر است که این دانش ها رو به بچه ها بیاموزن و اگر نیاموزن دولت گریبانشون رو میگیره که چرا فرزندانتون رو به مدرسه نفرستادید. غیر از اینه، اینا همه تو دوران حق مداری داری صورت میگیره و وظیفه پدر و مادر است و اگر نکند تخلف کرده و مجرم است که فرزند خودش فکر به سن بلوغ نرسیده، به سن انتخاب نرسیده، حتما وادار کند که به مدرسه برود و همین دانش هایی رو که او در ایجاد اونها هیچ اختیاری و مدخلیتی نداشته بیاموزد، عمر خودش رو تو مدارس سپری کند، امتحان بدهد، رفوزه بشود، نمره بگیرد، قبول بشود، ملامت بشنود، پاداش بگیرد یا نگیرد، حالا برسه به سن 15 و 16 و غیره تا اینکه یک تشخیص عقلانی در او بیدار بشه. میخوام یعنی بگم اصلا مسئله رو با قصه دوران حق مداری و تکلیف مداری ارتباط ندید. دوران حق مداری معنیش نیست که تکالیف کنار رفته، کنار سر جاشه. منتها انسان خودش رو اولا و به ذات موجود محق تعریف میکنه، نه موجود مکلف، و تکالیف از دل حقوق بیرون میاد، نه حقوق از دل تکالیف. اینه، ولی همچنان تکالیف وجود دارن و همطور که گفتم جایی که آدمیان چیزی رو مسلم بدانن تکلیف هم میکنن، بر خلاف، یعنی بدون اینکه اجازه بگیرن یا بجز اینکه تصمیم دیگری وقعی بگذارن. بچه از مدرسه فرار میکنه، نمیگن انتخابشه، میگن نه خیر اشتباه میکنه، خیر خودش رو نمیدونه، حتما درسش رو میگیریم دوباره به مدرسه برش میگردونیم. پس نگاه کنید، مسئله در اینجاست. مسئله حق مداری و تکلیف مداری نیست، مسئله این است که چه چیزی مسلمه، چیزی مسلم نیست. حالا بیایم سراغ پیروان ادیان. شما فرض کنید که شما همسرتون والدین یکی دو تا فرزندید، چند تا فرزندید و دیانت خودتون رو هم حق میدونید، همونطوری که یه ساینتیستی ساینس خودش رو حق میدونه. نمیگم تحمیل میکنید به فرزندتون، ولی خیلی بدیهی و طبیعی میدانید که فرزندتون تو این فضا رشد بکنه، فضایی که شما رو حق میدونید. اصلا به نظر من این درست نیست. حالا دین رو کنار بذارید، یک رشته آداب اخلاقی که شما اینا رو حق میدونید باز، یعنی مثلا فرض کنید که دروغ نگفتن، غیبت نکردن، راست گفتن، احترام بزرگتر گذاشتن و غیره و غیره، شما اینا رو درست میدانید و هیچ هم عبا ندارید از اینکه به فرزندانتون اینا رو حتما آموزش بدید، حتما مراقب باشید که با این ارزش ها بزرگ بشن. حالا اگر موفق نشدید دیگه نشدید، ولی دوست دارید که موفق بشید. پس ببینید، این که ما بذاریم بچه ها خودشون به یه جایی برسن و بعد تصمیم بگیرن، من نمیدونم حرف از کجا اومده. هیچ کدوم ما نمیذاریم و معطل نمیمونیم و به بچه همون یاد میدیم، هم ارزش های اخلاقی رو یاد میدیم، هم علم رو یاد میدیم. خب
منتها چون یه عده‌ای از جمله آقای داکینز، از جمله همفکران ایشون در امر دین به این یقین نرسیدن، میگن بچه رو آزاد بذارید که خودش فردا بره یاد بگیره. اما یه پدر مادری که در این زمینه به قطعیتی رسیدن، به درجه از احتمال بالا رسیدن که معارف و آموزه های نیکویی رو میدانند، به نظر من حق دارن اینها رو به بچه هاشون یاد بدن و طبیعی است که در فضای خانواده اونها بچه ها با اون ارزش ها و آموزه ها بزرگ بشن. ولی درست راهشون هم بعدن بازه که اینها رو عوض کنن اگر دلشون خواست. ببینید دیانت برای آدمیان در گذشته و حتی امروز تا حدودی در حکم کشور و ملیتشون میمونه. یه بچه که ایران به دنیا میاد ایرانیه، یه بچه که آمریکا به دنیا میاد آمریکاییه و هکذا. درسته که ملیت فکری نیست، یه امر جبری هم هست، ولی شما میبینید مردم به پای خاک و ملیت خودشون جون میدن. یعنی یه سرباز آمریکایی برای اینکه آمریکاییه و تو آمریکا به دنیا اومده، برای این خاک جان میده، میره کشته میشه و میکشه. یعنی خیلی این چیزها رو کوچک هم نگیرید، اصلا و ابدا این چنین نیست. و عرض کردم فقط بعضیا که قصه دین رو سهل میدونن، سبک میدونن، امر سستی میدونن، مشکوک میدونن، به قول خودشون غیر علمی میدونن، اینا میگن تو اینجا سهل بگیرید، اینجا آسان گیر باشه، جاهای دیگه نه، تکلیف خودتون رو اجرا کنید. من عقیدم این است پدر و مادرهایی که فرهیختن حقیقتاً برشتهای دیگه افاق‌پذیری رسیدن، کاملا حق دارن که فرزندان خودشون رو در دل اون اندیشه ها بزرگ کنن، بار بیاورن، در این حال آزادی تحقیق رو هم به اونها آموزش بدن. بله. خب در این روز و شب بسیار بارانی دوستان رو به خدا می سپاریم، امیدواریم که مشمول رحمت الهی بشویم. بله. و سلام علیکم. خدا نگهدار همگان.